ملت عزیز ایران، با درود فراوان به تمام عزیزانی که برنامه رو میبینن. امیدوارم که هر جای دنیا هستین دلتون شاد و همیشه شاد و شاد باشه. هفته دیگه اومد برنامه رو با کارگردانی آقای یاسر عزیز آغاز میکنیم. امیدوارم که چایتون برا باشه، در این ما رو میبینین، به ما رو دنبال میکنین. ضمناً کمک هم به این تلویزیون یادتون نره، چون برای اینکه یا دعیه یا کمک هدیه است، هرچی هست، اگر به این تلویزیون کمک کنین، ما کلام خدا رو داریم میرسونیم به هر گوش، به هر گوش ایرانی که اینو میشنوه، به هر حال نجات پیدا میکنه. وقتی نجات پیدا میکنه، شما شریکین در این نجاتی که مردم ایران پیدا میکنن و از این دست شریر و شرارت راهی پیدا میکنن. ممنونم که ما رو نگاه میکنین، مرسی که به ما گوش میدین و میبینین و مرسی که به این تلویزیون کمک میکنین تا ما بتونیم برنامه های بهتری براتون ارائه بدیم. بذار برنامه رو با دعای آغاز بکنم. خداوند عزیزم، شکر سپاس میگم خداوند برای این وقتی که به من دادی قدوس. از تو میطلبم خداوند، ای روی پاک مسیح خداوند، برنامه من تحت پوشش و هدایت خودت قرار بده و زیر پوشش و خون عیسی مسیح خداوند این برنامه رو به پیش ببر و همچنین دلا رو آماده بکن تا خداوند وقتی کلامتو میشنون ای قدوس به قلبهاشون بشینه و خداوند نجات تو رو بگیرن ای قدوس، تا حقیقتا ایران و ایرانی آزاد بشن. خداوند شکرت میکنم برای یک وقت دیگر، در نام قدوس عیسی مسیح طلبیدم، آمین. خب شمالی های عزیز، شما چطورین؟ همه چیز خوبه؟ هرچی هم در شمال ما، در مازندران، در گلستان سیل اومد، متاسفم، واقعا متاسفم، ولی چی میشه کرد؟ از این دولت که هیچی رو بلند نیست، مسئولیت حس نمی کنن، هیچ کدوم کاردان نیستن در پست های خودشون. ولی اگه ملت ما باهوش نباشن، اگه علت ما دست به دست هم ندن، همینه که همین روزای بدتر رو میبینین، بهتر رو نمیبینین. تا این رژیم سر کاره، برای اینکه ما اینجوری اگر ول بکنیم، اینا همه چی رو ما رو از بین میبرن، اینا همه چی رو در دستای خودشون میگیرن، پول ایران و دیگه نمیدونم هر چیز، تمام کمپانیای ایران، شرکتایی که مؤسساتی که هست، همه رو در دستای خودشون میگیرن. اگه ما ملت ول بکنیم، اصلا بی خیالش بشیم که تا حالا بی خیالیم. اگه نگاه بکنین، یک سیل میاد، اینا نه اینکه نمیتونن هیچ کمکی بکنن، و کمکهای مردمی رو هم میدزدن. این دیگه خیلیه. آدم کمکهای مردم بیان کمک بکنن، سپاه بیاد بسته‌بندیشون رو عوض بکنه، یا بزنه آرم سپاه رو بزنه، یه ضرر بده به مردم، بغیره بده به لبنان و یمن و نمیدونم فلسطین این ور اون ور. دیگه این خیلیه که آدم از مردم خودش داری میدوزین، شما از دولت که اینقدر دارین از این مردم میدوزین که اصلا نهایت نداره. ولی اینکه شما کمکهایی که مردم عادی میان به این سیلزده ها، به این موقعی که اینا داغون شدن، خون زندگیشون از دست دادن، جونشون از دست دادن، شما دیگه خیلی بیرمین، واقعا بیرمی در نهایت شما هستین. برای اینکه همیشه میخوان افکار مردم رو منحرف بکنن. امروز اخبار میگفت که آقا شما این مردمی که سیل زده هستن، این در این مدیا میبینین که عکس‌ها رو میفرستن، اینا واقعیت ندارن، از کشورهای دیگر این سیل‌ها رو نشون میدن، این بارندگی‌ها رو نشون میدن، میذارن برای ایران. در صورتی که تو شیراز مشخصه، توی مازندران مشخصه، در استان گلستان مشخصه داره سیل میاد، اون همه خرابی به بار اومده، تا الان 40-50 نفر هم مردن. همیشه میخوان افکار عمومی رو میگه، تازه اخبار میگه از خود استانا، از تلویزیون، رادیو تلویزیون استانی گوش بدین، اونا حقیقت میگن، نیست 40 سال اینا دارن حقیقت میگن به مردم، جز دروغ و ریا چه کار دیگه دارن نمیکنن.
حرف زیاده، واقعا حرف زیاده، امروز هم مطالبم زیاده، ولی بذار من شعرمو بخونم، بعد از این شعر خوندم بعد میام دوباره صحبت میکنیم. میگه ای مسیح والا پیام انبیا، ای مسیح سر رشته عرش و سما، ای مسیح بالاتر از مهر و صفا، ای مسیح سر رشته مهر و وفا، ای مسیح دریای صلح و آشتی، ای مسیح باز آمدی از سما، ای مسیح جان تو خدایی، تو خدای آسمان و این جهانی، ای مسیح ای خدای پر محبت، ای مسیح جان، ای خداوند، ای مسیح این دعای صبحگاهی است، ای مسیح از نیاز زندگانی است، ای مسیح من، ای مسیح من عاشق نام تو ام، ای مسیح ای خدای زندگیم، ای مسیح مظهر پاکی یا حق، ای مسیح بره پاک پدر، ای مسیح جان بدادی بی گناه، ای مسیح شو گویم در دعا، ای مسیح جان بدادی بی گناه، ای مسیح شو گویم در دعا، ای مسیح جان بره پاک خدا، ای مسیح سرور عدالت و سلامتی، شکر بر نام تو باد، شکر بر نام تو باد، حقیقتا شکر بر نام عیسی مسیح خداوند که منجی عالمه. این از شعر ما. بریم از مطالب امروز که دیگه واقعا این دولت مردان اینقدر مردم عصبی کردن، دیگه مردم واقعا عصبی کردن مردم، برای اینکه اینقدر دروغ میگن، اینقدر کار انجام نمیدن، اینقدر این سیلزده ها دارن داغون دارن میشن، زنه داره داد میزنه میگه که من یه اتاق داشتم این همه رو سیل برده، بچه دارم، مدرسه دارم، اینا بودجه ای که خرج این سیلزدگان نمی کنن، تازه اومده و گفته که من نمیدونم 700 میلیارد دلار تومان، نمیدونم دلار نه تومان، نمیدونم یا 7 میلیارد تومان همچی چیزی کمک مالی کرده، در صورتی که هیچی نیست. شما علمیه قم اون بودجه که داره در کل دانشگاه های ایران، مثلا بودجه که میدن علمیه قم اندازه همون بودجه داره، علمیه قم که یک ایده آخوند فسیل، مغزای فسیل دارن، اونجا بودجهشون بالاتر از دانشگاه های تمام کشوره. یا مثلا برای تبلیغات اسلامی که میکنن 60% بودجه تمام دانشگاه است. شما نگاه بکنید تمام این پول ها همه یا داره میره برای این فسیل ها، یا داره میره برای تبلیغات اسلامی، یا اینکه داره میره به یمن و لبنان و فلسطین و سوریه. امروز هم اسرائیل بمباران کرده با هواپیماش در سوریه، اونجای پایگاه ایرانی ها رو زده، 7 نفر هم مردن. خب این مردم ایران علیکی میبرن اونجا، میبینن که چی بشه، مثلا چی رو میخوان ثابت بکنن، کجا رو میخوان بگیرن. دولتی که 40 سال داره میگه مرگ بر اسرائیل، مرگ بر آمریکا، مرگ بر عربستان، مرگ بر فلان کشور، مرگ بر این کشور، مرگ بر اون کشور. وقتی شما مرگ میخواییم برای همه دنیا، همون بر میگرده به خودتون، بدبختی بر میگرده به کشور خودتون. چرا اینقدر مرگ میخواییم برای همه؟ چرا نمیخواییم با ملتهای دنیا زندگی بکنین؟ چرا نمیخواییم همیشه میخواییم زور بگیم به همه چیز؟ کجا میخواییم برین شما؟ چی میخواییم بکنین؟ از خشم این ملت بترسین. روزی این ملت بالاخره اتحاد پیدا میکنن، بالاخره از خواب غفلت بیدار میشن، میان دنبال شما. اون روز روز بدبختی و بیچارگی شما و دولت مردانه، وقتی ملت با هم اتحاد پیدا بکنه، اون روزی که ملت پاشه بیاد توی خیابونا، نه برای رفاه مردم کاری انجام میدین، نه برای رفاه کشور.
صدهای اضافی میزنین به خاطر که بدزدین، نمیدونم مسیر رودخونه ها رو عوض میکنین به خاطر که خونه بسازین، زمیناشونو بفروشین به مردم خونه بسازین. کار شما شده خرابکاری. بیشتر این کارام این سپاه پاسداران میکنه، اونم سپاه پاسداران نه همشون، اونایی که فرمانده ان، اونایی که سران سپاه هستن. بلا خود سپاهی چقدر حقوق میگیره مگه یک آدم سپاهی؟ اونم یک نیروی نظامی کشور، برای کشورش، برای امنیت کشورش هست اونجا. چقدر اون پول میگیره؟ اونم 2 میلیون پول میگیره. 2 میلیون پولی نیست که وقتی فقر اعلام میکنن 4 میلیون زیر 4 میلیون تومان اگه شما در بیارین زیر فقره. تا کی ما وایسی مرگ بگیم بریم مرگ بر اون؟ الان مردم کمک احتیاج دارن، واقعا دست این ملت ایران در نکنه. در این مواقع واقعا اتحاد دارن. اگه کمک مردمی نبود، این مردم الان تمام زندگیشون، جانشون، همه چی رو از دست داده بودن. با فعالیت این ملت که نمیدونم صد درست کردن، کیسه های شنی درست کردن که آب پیشروی نکنه. مردم مثلا توی شیراز 80% میگه هتل های شیراز مال سپاه و دولت مردانه. درهاشون رو باز نکردن به سوی میمانایی که اومدن توی این سیلاب گیر افتاده بودن. ولی واقعا دست اون ملت شیرازی در نکنه، واقعا دستتون در نکنه، خدا بهتون برکت بده. درهاتون رو باز کردین که مردم بیان، مسافرین بیان غذا بخورن اونجا، بیان نمیدونم بخوابن. رستوران های مردمی مثلا غذاهای مجانی دادن. واقعا دستتون در نکنه. اینا از نظر خدا پنهان نیست، خداوند همه اینا رو میبینه. اینقدر این دولت بت‌پرست ملت ما را میخواد بت‌پرست بکنه، به طرف بت ببره. خداوند با هر نوع بت‌پرستی کنار نمیاد. حتی اگه مسیحی باشی، به عیسی مسیح ایمان داشته باشی، خداوند اگه تو بت پرستش بکنی، تمثالی درست بکنی به جای خدا پرستش بکنی، خدا کنار نمیاد با اون تمثال، برای اینکه تو بت پرست میشی. بیاین امروز همین اتحاد دیدی ملت ایران، همین اتحادی که برای سیل زدگان دیدین که دولت ایران، رژیم ایران هیچ کاری برای شما نمیکنه. تا اگه شما دست به دست هم ندین، این دولت و این رژیم هیچ کاری براتون نمیکنه، بجز اینکه شما رو نابود بکنه، کشورتون از بین ببره، چیزی دیگر نیست. امروز به اتحاد، همون جوری که در گرفتاری ها اتحاد پیدا میکنین، حالا که این رژیم اینقدر بیخیال در دزدی های خودش غرق، در خوشی های خودش غرقه، بیاین اتحاد به خرج بدین، میلیونی بیاین بیرون، یک قدم بیزارین بیرون، یک قدم تا پیروزی. باور بکنین یک قدم تا پیروزیه. نه جایی رو بشکنین، نه با اینا درگیر بشین، فقط میلیون ها آدم بیاین بیرون، بگین آقا ما شما رو نمیخوایم، بس دیگه، 40 سال بدبختی و بیچارگی آوردین برای ما. اینا بجز بدبختی و بیچارگی آیا یک روز خوش براتون آوردن؟ در این روزای عید به خاطر که مردم خوشی بکنن یک کارایی کردن که مسیر رودخانه ها رو عوض کردن، مسیر جاده ها رو عوض کردن، پولا رو نمیدونم صدها رو لایروبی نکردن، صدای اضافی بی خودی زدن که اینجور سیل زدگی است. البته بلاهای طبیعی همه جای دنیا هست، ولی اینا همه دسیسه است، اینا همه دستی این کار کردن، رو نادانی خودشون این کار کردن، برای اینکه هیچ کدوم کاردان نیستن، هیچ کدوم مسئولیت نمیدونن چیه، هیچ کس در پست خودش کاردان نیست. فقط به خاطری که یک جایی رو درست بکنن ازش پولی ببرن، همین دیگه، چیز دیگه حالیشون نیست، فقط در فکر پول دزدیان، جیبایشون رو پر بکنن، به فرزندانشون رو بفرستن در
اون طرف آبا مثلا آمریکا و کانادا و اروپا پول بریزن به حسابشون، اونا خوشی بکنن، بعدن سلفی هم بگیرن، یا نمیدونم توی مدیا توی تمام همه جا فیلم بگیرن نشون بدن که ما مثلا اینجا داریم چه خوبی داریم زندگی میکنیم. اینه نمیگن که پدر ما دزدی کرده این پولا رو برای ما فرستاده، نه، بعدن با همون مردم میخوان بسوزونن. ولی این ملت ما به زودی زود ایمان دارم که اتحاد پیدا میکنن و پا میشن. اون روز روز دوری نیست، به زودی زود پیروزی ملت ایران را خواهیم دید. میگم که حرف زیاده، مطلب زیاده، ولی به کلام خدا بپردازیم ببینیم خداوند به ما چی میگه. بهترین چیز از کلام خدا بشنویم و خداوند ببینیم چی برنامه‌ای در زندگی ما داره. هیچ کس مثل خدا غم ما رو نمیخوره، چون همه این زمینیات در فکر اینن که جیبشون رو پر بکنن، مقامی به دست بیارن، قدرتی به دست بیارن. ولی خداوند برای فرزندانش میخواد که کارهای عظیم انجام بده که دور از ذهن همین آدمایی باشه که مقام پرست و پول پرست و شهوت پرستن. پری روز توی تلویزیون ایرانی مسیحی داشتم گوش میدادم، یه نفر از ایران زنگ زده بود، یه آدم عادی، راننده کامیون بود. گفت من راننده کامیونم، از مشهد باری زده بودم بیام کرج، بارش هم تربار بود، از مشهد زده بود که بره کرج. میگه در وقتی رسیدم به گردنه ها، رسیدم بالای کوه، یه دفعه لاستیکم ترکید. خب تو ایران لاستیک ها که خوب نیستن، لاستیکش، مواد نیم، ترمزش، این و اونه، چرا همه مواد خوب که نیست. خب بارم که میزنی سنگینه، فشار اول لاستیکش ترکید، لاستیکش ترکید، دید که ای بابا لاستیک وقتی بترکه با بار زیاد امکان ماشین چپ بکنه. گفت رفتم پا بیزارم رو ترمز، دیدم ترمز منم بریده، ترمزم نمیگیره. میگه این برنامه مسیر رو دو بار من دیده بودم، یه دفعه یادم اومد، نمیدونم چجوری شد یادم اومد، میگه یه نفر با هم گفت، گفتم یا عیسی مسیح کمکم بکن. میگه ماشین یه 10 متر 20 متر اونورتر آروم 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 ماشین موند. اینه وقتی نام عیسی مسیح رو میبری، خداوند فرشته خودش میفرسه تو رو نجات میده. ازش پرسید، گوینده ازش پرسید که مگه تو مسیحی هستی؟ گفت نه، من دو بار فقط برنامه شما رو دیده بودم، شما میگفتین که نام عیسی مسیح در موقع خطر نجاتتو میده، من اون موقع فقط عیسی مسیح به ذهنم اومد، گفتم یا عیسی مسیح کمکم بکن. به عیسی مسیح کمکش کرد. کار عیسی مسیح اینه که، کار خداوند اینه که کمک بکنه. کار خدای پدر ما اینه که فرزندان خودش در همه جا محافظت بکنه. ولی کار شیطان نابودیه. امروز اون آدمی که میگه آقا من نه این طرفم نه با اون طرفم، از این کاری به شیطان ندارم، کاری به خدا ندارم، وسطش هستم، تو وسط نیستی عزیزم. یا این طرف باید باشی یا اون طرف، وسطی وجود نداره. آریدی تو اگه خدا رو قبول نداری، تو دست شیطان هستی. وقتی دست شیطان آدم باشه، باید هر کاری که بکنه این دنیا شیطان آدمی نیست که بیاد کمک بکنه بیاد که. اگرم کمک بکنه موقتی کمک میکنه، چه مثلا دونه میپاشه تا تو رو بیاره تکمیلا توی رای خودش، اون موقع اذیت کردن شروع میکنه. شما نمیبینی مثلا یه آدمایی که مواد مخدر میفروشن، اول که نمیان یه دفعه 1 کیلو هیروئین بذارن تو دستت بگن برو آقا 2 میلیونم نصیبت بشه که، نه، اول 1 گرم 10 گرم 2 گرم اول تو رو معتاد میکنن، بعد از اون 2 گرم 5 گرم بهت میدن،
5 تا 10 گرمی 5 گرمی میدی بفروشی تا هیواش دونه میریزه تو رو بزرگ میکنه، بعد میاره توی کیلویی قچاق چی بزرگ میشی. کار شیطان اینه، نابودیه. وقتی قچاقچی بزرگ بشی اون موقعی که بدبختیت شروع میشه، دولت تو رو میگیره، حکم اعدامت میاد، حکم ابدت میاد، زندگیت خراب میشه. کار شیطان اینه که زندگی ها رو خراب بکنه. کار شیطان اینه که زندگی ها رو جدا بکنه، زن و مرد اختلاف بندازه، بچه و دختر و پسر و پدر و مادر با هم اختلاف بندازه. کار شیطان همینه. ولی کار یک پدر مادر اینه که فرزندانش حفظ بکنه، فرزندانش راهنمایی بکنه به راه درست. خدام عین همون پدر مادر میمونه که میخواد فرزندانش به راه راست برن، فرزندانش درست زندگی میکنن، شاد زندگی بکنن، خوش باشن در زندگیشون، راه منحرف نرن که بیفتن تو چاله، تو چا بیفتن یا دست اسیر این شریر و شیطان بشن. امروز من از ارمیای 10 براتون میخوام بخونم، نوشته بت پرستی به خدا پرستی. ما اینجا بارندگی زیاد داشتیم ولی الان 2 هفته است که بارون قطع شده، ولی هفته دیگه دوباره شروع میشه، خدا رو شکر. یه جا سیله، یه جا، ولی کلن اصلا محیط عوض شده، به زمانهای آخر نزدیکتر شد داریم میشیم. برای اینکه شما ببینید زمان برای خودش خیلی سریع میگذره، ساعت، روز، هفته، ماه، سال همینجوری داره سری میره. سابق اگه میخواستیم یه جمعه بیاد، یه پنجشنبه بیاد، کلی انتظار میکشیدیم که یه پنجشنبه جمعه بیاد ما بریم مثلا تفریح بکنیم یا بریم استراحت بکنیم، ولی حالا دیگه نه، الان اینقدر زود میگذره که اصلا وقت دیگه حالید نیست، اصلا نمیدونی چجوری وقت گذشته. میگه خداوند، میگه از آیه 2 میخونم، میگه از راه و رسم سایر قومها پیروی نکنید و مانند آنها از حرکات ستارگان و افلاک نترسید و فکر نکنید سرنوشت شما را آنها تعیین میکنند. میگه فکر نکنید که این بت‌ها یا نمیدونم ستارگان یا خورشید یا تمثال هایی که میسازن یا این چی هست میری توی بارگاه ها نمیدونم از این قبرهایی که درست میکنه، میگه فکر نکنی که اینا سرنوشت شما رو به هم میزنه، اینا سرنوشت شما رو تعیین میکنه. نه، اونا مثلا همه توی این قبرها که میری، آرامگاه ها میری، همه مردن، جسدن، هیچ کاری نمیتونن بکنن. هیچ نترسین، میگه نترسین از اینا، فکر نکنی اینا زندگی سرنوشتتون رو تعیین میکنن. میگه رسما و راهای آنا چقدر پوچ و احمقانه است. واقعا پوچ و احمقانه نیست که من از مثلا برم سر قبر یک نفر، اونی که مرده، ازش تقاضا بکنم که مثلا سرطان من شفا بده، مثلا من پولی میخوام به من برکت بده. اون آدمی که مرده، خدایی که زنده هست، از اون که جان به من داده تقاضا نکنم، از اون آدمی که مرده تازه پول منم ببرم اونجا بیندازم، تازه زریم درست بکنم براش، بعد از او حاجت بخوام. میگه چقدر پوچ و احمقانه است. اینا رو کلام خدا میگه به ارمیا که نبی خدا بود، خدا پیام میداد، مینوشت. درختی از جنگل میبرند و نجار با ابزارش که در دستشه از آن بوتی میسازد.
سپس با طلا و نقره به زینتش میدن و با میخ و چکش آن را در محل استقرارش محکم میکنن. در محل استقرارش محکم میکنن. یک بار دیگه براتون بخونم. میگه درختی از جنگل میبرند و نجار با ابزارش از آن بوتی میسازد. سپس با طلا و نقره زینتش میدن و به میخ و چکش آن را در محل استقرارش محکم میکند. چقدر ما از این بوتا داریم که نجارا درست کردن، انسانا با دست خودشون درست کردن، سنگی دیدن اونجا گفتن اینجا امامزاده است، روش نمیدونم نجاری کردن، طلا گذاشتن، زینت آلات گذاشتن، کلی پول خرج کردن، بعدا میرن روی همون هی میفتن حاجت میخوان. اینو خداوند میگه بت پرستی. خداوند با هر نوع بت پرستی ناراحت، راضی نیست که شما بت پرست باشین. اینی که مثلا شما پدر مادر داشته باشین، برین مثلا یه دونه چوب درست بکنیم بگید تو پدر منی، یه دونه مجسمه دیگه درست بکنیم بگید تو مادر منی، اونو هی باش حرف بزنی که نه جواب میشنوی نه هیچی، هی دولاپنا بشی روی اون. اصلا واقعا ببین دیگه دو تا چهار تا است دیگه. نه، یه چیزی درست بکنم با دست خودم بذارم اونجا هی دولاپنا بشم بگم این خدای منه، این امامزاده است. همین خانه خدا که شما بگین خانه خدا، توش دیدین اصلا چی داره؟ یک تیک سنگ، یه تیک سنگ داره اونجا. میرین دورون طواف میکنین بگین خانه خداست. خانه خدا در دلهای ماست، خانه خدا در همه جاست. خدا رو شما در همه جا میبینید، نه در یک سنگ، نه در یک خانه. خدا هیچ جا مستقر نیست، هیچ جا جایی نیست که مثلا خدا رو تو اونجا نگه داری. خدا در تمام کهکشانه. ما خدا رو اینقدر کوچیک میکنیم، میاریم در یک خانه که یک سنگ توشه، میگیم اینجا خانه خداست، بعد اونو میپرستیم. این همینه که الان گفتم، یه مجسمه مادر درست بگو، یه مجسمه پدر بگو این مادر منه، اینم پدر منه، هی باش حرف بزن ببین از این جواب میده، بیاد ازش حاجت بخواه، ببین از این برکتی بیاد میده. این همینه. مرد این دولت بت‌پرست اومده ملت ما رو بت‌پرست داره میکنه. هرچی هم الان مردم دیگه از خدا و از همه زده شدن، چون اینقدر خداهان دروغی به اینا غالب کردن که اینا دیگه از هر چی خدا گفتن بیزارن، چون خدای اصلی رو نمیشناسن، چون نبیهای دروغی به اینا معرفی کردن، امامان دروغی به اینا معرفی کردن، خدای دروغی به ملت ایران معرفی کردن. الان خدا بالا گفت که از رسم و سایر قوما پیروی نکنید، اونایی که بت پرستن از اونا پیروی نکنید. درست مانند مترسکی که در جالیزار میذارن، نه حرف میزند نه را میرود، بلکه کسی باید آن را بردارد به جا به جا نماید. اگه اون خداست بهش بگو آقا خدای جا تو عوض بگو مینم. اگه اون ایمان نبی خداست بگو جا تو عوض بگو مینم. چجوری جا تو عوض میکنه؟ بس یک مترسکه، یک بوته، یا یک مرده دیگه جسمم نداره الان تو وقتی قبرش بکنی، استخون خالیه. احیانا اگه باشه، اینقدر اینا اینجور امامان درست کردن که از این قبرم نیست اونجا،
چهار تا دیوار گذاشتن، سبز کشیدن، فلان کردن، گفتن اینجا امامزاده است. ما ملت بایستی ببین هیچ کس با دین به دنیا نمیاد. مثلا یه نفر مسلمونه میگه من مسلمونم، تا این مسلمونی رو نگه داریم بریم یه سرود گوش بدیم برگردیم به شما عزیزان چایی بخورین یادتون نره. مسیحو با تمام روح و جانم می ستایمت خداوند، با نگاهم با زبانم می ستایمت مسیحو با تمام روح و جانم می ستایمت خداوند، با نگاهم با زبانم با شکوه و جلالی صد درود بر نام زیبات، ملکوت آسمونی با شکوه زیر پات، صد درود بر نام عیسی، صد جلال بر تو خداوند، پر کن از روح خداوند تو مسیحای بربند، صد درود بر نام جلال بر تو خداوند، پر کن از روحت خداوند تو مسیحای دربند. ای برادر در دعا باش برای کشور ایران، واسه عاشقای دربند تو دعا کن از دل و جان، همه ما در دعاییم واسه ایران و کلیسا، همه ی کشورمون رو میسپاریم به دست عیسا، صدای شما باش به خدا بندم مسیحا، روح پاکت رو خدا بند تو بریزان بر سر ما، واسه ایران در دعایی با کلامش که سلاحه، خواهرم این رو یقین دان روز آزادی تو راهه، واسه ایران در دعایی با کلامش که سلاحه، خواهرم این رو یقین دان روز آزادی تو راهه، درود بر نام عیسی، صد جلال بر تو خداوند، پر کن از روحت خداوند تو مسیحای دربند، صد درود بر نام عیسی، صد جلال بر تو خداوند، پر کن از روحت خداوند تو مسیحای دربند، با درود دوباره به ملت عزیز ایران. سرود ما خیلی زود تموم شد، برای ایران بود، خیلی سرود باحالی بود که سرودی برای دعا برای ایران، که ایران ما واقعا الان به دعا احتیاج داره، بخصوص اونایی که مسیحی هستین،
روی زانوهاتون باید دعا بکنین. ما اینجا من هر روز نه سر وظیفه من است، وظیفه هر آدمیه که دعا بکنه برای کشور خودش. من هر روز دعا میکنم برای کشور من که خداوند هم ملت ایران آزاد بکنه، هم اینکه این رژیم اهریمنی رو بندازه که مردم راحت بشن از دست این. دنیا باور بکن راحت میشه از دست این. ما داشتیم از ارمیا ده میخونیم که نوشته بت‌پرستی به خداپرستی، چون این دولت بت‌پرست داریم همش بت میخواد بپرسته. منم امروز اینو آوردم که ببینیم بت‌پرستی یعنی چه، خداپرستی یعنی چه. من تا آیه 5 بیشتر نرسیدم، ولی میخوام اینو بخونم، چون کسایی که الان اگه تازه به ما دارن نگاه میکنن، بذار از آیه 2 شروع کردم. میگه از راه و رسم سایر قوما پیروی نکنید، مانند آنها از حرکات ستارگان و افلاک نترسین، و فکر نکنید سرنوشت شما را آنها تعیین میکنند. رسم ها و راه های آنها چقدر پوچ و احمقانه است. درختی از جنگل میبرند و نجار با ابزارش آن از آن بوتی میسازد، سپس با طلا و نقره زینتش میدند و با میخ و چکش آن را در محل استقرارش محکم میکند تا نیفتد. یعنی اونجا استقرار میکنه تا نیفته. تا اینجا خوندم. میگه درست مانند مترسکی در جالیزار که نه حرف میزند و نه راه میرود، بلکه کسی باید آن را بردارد و جا به جا نماید. پس شما از چنین بتی نترسید. خدا میگه از بت‌ها نترسید، از این امامزاده ها نترسید. اینا مردن، هیچ کاری با شما نمی کنن. باور بکنین هیچ کاری مرده ها با شما نمیتونن بکنن. وقتی شما به خدای زنده ایمان میارین، روی خدا میاد در درون شما ساکن میشه. یکی از دعای مسیحی اینه، وقتی عیسی مسیح رو قبول میکنی که منجی تو، عیسی مسیح به خاطر گناهان تو روی صلیب رفته، مرد، بعد از 3 روز زنده شد و او منجی، هنوز خداوند زنده است. اینو اگه قبول کردی، روی خدا مسیحی میشی و روی خدا در تو ساکن میشه. وقتی روی خدا در تو ساکن شد، از هیچ چیز نمیترسی، از شریر، از شیطان، از نمیدونم اجنه، از کی، هیچی نمیترسی، چون میدونی که اون رویی که در تو ساکنه، قدرتش از همه شریران بیشتره، چون ساخته تمام این دنیا از اون روست، روی خدا. از چی باید بترسم؟ مشکلات این دنیا، برای اینکه این دنیا موقتاً در دست شریر و شیطانه، موقتاً در دست شریر و شیطانه، تا روزی که به پایان برسه، زمان به پایان برسه، خدا اون شریر و شیطان میندازه تو چای هلاکتش با اون آدما، با اون پیغمبران دروغینش میندازه توی چای هلاکت که همونجا بمونن تا ابدالدهر. ولی من و تو که به عیسی مسیح ایمان میاریم، یا تویی که مسلمونی میترسی، یا بهایی میترسی، یا یهودی هستی میترسی که عیسی مسیح به قلبت دعوت بکنی، شاید مثلا امامانی یا نمیدونم پیغمبران دیگر بیان تو رو بزنن، اصلا نترس، چون خدا با توست. وقتی به عیسی مسیح ایمان میاری، این قول عیسی مسیح و این قول خدای پدره. میگه هر کس به فرزند من عیسی مسیح ایمان بیاره، هلاک نخواهد شد. خداوند میگه اینقدر این جهان دوست داشت، اینقدر این جهان دوست داشت که یگانه فرزند خودش را داد تا
تا هر کس به او که به عیسی مسیح ایمان بیاورد هلاک نخواهد شد. همین که الان مال شهادت اون راننده رو براتون گفتم که لاستیکش ترکیده بود، بار زیاد داشت، روی تپه و کوه بالا دره بود، نام عیسی مسیح رو برد، هم ترمزش بریده بود، ماشین ده میدون برتر آروم باستاد. کار خدا اینه، کار خدای حقیقی همینه که وقتی صدا میزنید به نجاتت بیاد، نه بوتی که دست ساخت انسانه من برم اون بوت سجده بکنم. یا معذرت میخوام، خیلی ها میرن توی مشهد یا قبر حسین میرن میگن ما سگ حسینیم، ما نمیدونم سگ رضا هم، سگ علی هستیم. تو رو خدا آفریده، تو سگ یک مرده نیستی، تو فرزند خدایی. چرا به خاطر یک بت خودتو میاری پایین؟ خدای زنده رو بپرست، عوضی که بت پرستی بکنی، بتی که ازش هیچ چیزی بر نمیاد. ندیدی این هندیای بت دارن بودا اونجا گذاشتن، یه میرن اونجا سجده میکنن، بت چیکار میکنه برایشون؟ اگرم یه کاری برای انسان اگه بشه خدا میکنه. خدا میگه از اون آدمایی که من قبول داشته باشن نداشته باشن، چون خدا تو ما را آفریده، خداوند رحیمه، خداوند رحمتش و فیضش زیاده، ولی به حساب اون بت میاریم یا به حساب یک شریر و شیطان میاریم. میگه درست مانند مترسکی در جالزار است که نه حرف میزند نه را میرود، بلکه کسی باید آن را بردارد به جا به جا نماید. پس شما از چنین بتی نترسید، چون نمیتواند صدمه بزند نه کمکی بکند. از یک مرده چی انتظار داری؟ چی میخواد صدمه بزنه باید؟ یه مرده چی میتونه باید بکنه؟ آدمی که مرده خودش مرده، حالا منتظره که تا قیامتی بشه بره پیش تخت خداوند، زیر تخت خداوند وایسه تا اون قاضی عادل اونو قضاوت بکنه. همه ای ما وایسی بریم پیش خداوند قضاوت بشیم، و همه ای ما ببین خداوند مثل فیلم به نشون میده همه چی رو. وقتی رفتی اون طرف، شاید 20 بار 30 بار من گفتم اینو، خواب دیدم که در آسمانم، مردم، به قیامت، همه سب واسه دادن، خداوند در تخت خودش نشسته پر از نور و جلال که فقط نور میتونی ببینی. نوبت رسید به من، اون قاضی عادله. فکر نکنیم ما گناه نداریم، گناه نکردیم. یه دفعه دیدم 6-7 متر یه رول انداخت همه گناهی من. فکر بردم من مثلا چی گناهکار نیستم، مثلا 4 تا خطای کوچیکم بگونم گناهکار نیستم، که نه. از یک دونه حرفی که من میزنم اگه دروغ باشه کلک باشه خداوند اونو ثبت میکنه. بعد گفتم خدایا بس این همه گناهی که من داری نشون میدی، من به بهشت تو وارد نمیشم. خداوند لیوانو برداشت، خون عیسی مسیح توش بود، ریخت روی گناهان من، گفت به خون عیسی مسیح بخشیده شدی. خون عیسی مسیح اینه که تمام گناهای ما رو میبخشه. هر کسی که تا امروز هر گناهی کردی به عیسی مسیح ایمان بیاری، تمام گناهانت بخشیده میشه. حتی قتل کرده باشی، جنایت کرده باشی،
خدا تو رو میبخشه، ولی از نظر قانون کسی که قتل کرده باید بره قانون زمینی جرمش بکشه، ولی خدا تو رو میبخشه. ولی این کی نیست که قانون هیچکی کاری نکنه، چون تو گفتی الان من خدای منو ببخش، خدا تو رو بخشیده، تو جرم زمینی رو نکشی. نه، اینجوری نیست، چون برای اینکه اینجا خطا کردی، قانون زیر پا گذاشتی، طبق اون میری دادگاهی میشی. دادگاهی الهی هم همینه، وقتی گناه میکنی، وقتی خدا تو رو میبخشه، دیگه میبخشه. وقتی به من گفت خون ریخت روی گناهان من، منو بخشید، بخشید، ولی از اون به بعد بایستی رامو عوض بکنم، رامو درست بکنم، نه دوباره اون خطاهای قبلی رو که میکردم دوباره بکنم. خیلی ما مسیحا از اسلام اومدیم، همون فکر و ذکر و همون نمیدونم حرکاتهای اسلامی رو میاریم توی مسیحیت. افکار ما چون از اون اسلام اومده، از اون افکار قدیمیه، همیشه میخوایم با اون افکار دوباره مسیرم با همون افکار پرستش بکنیم. نه، نمیشه، باید عوض بشی. و بعد اینه داشتم میگفتم، کسی دین خودش رو انتخاب نمیکنه، همه زادن، مسیح زادن، یهودی زادن، نمیدونم بهایی زادن، همه اینا بایستی خودشون انتخاب بکنن دین خودشونه. باید اون کتابی که دارم، مثلا من اگه در خانواده مسلمان دنیا اومدم، بایستی بیام کتاب قرآن بخونم، ببینم آیا تو اون قرآن چیزی نوشته که برای زرای زندگیم خوب باشه. اگه میبینم به زندگی ضرر داره برای زندگیم، قبولش نمیکنم. مسیحیت هم همون، یهودیت هم همون، هر کی یهودی، البته قوم کلیمی، دین کلیمی، یا بهایی، یا زرتشتی، هر چی باشه، باید بخونم، انتخاب بکنم. نه چون پدر مادرم مسلمان بود، منم مسلمانم دیگه. این که نمیشه اینجوری. مثلا مذهب میخوام یه بچه بگه که چون پدر مادرم، مثلا پدرم نجار بود، منم حتما باید نجار بشم، یا چون پدرم دکتر بود، من حتما باید دکتر بشم. بچه باید خودش انتخاب بکنه چی باید بشه. بچه انتخاب میکنه آه من مثلا دکتری، پدرم دکتر بود، من دکتری دوست ندارم، میرم مهندسی، میرم نجار میشم، میرم کاسی بازار میشم، بیزنسمن میشم، هرچی خودش دوست داره. دینم همینه، باید انتخاب بکنی تو، نه اینکه که پدر مادرم من نمیدونم مسیحی بود، منم مسیحیم، پدر مادرم یهودی بود، منم کلیمیم، پدر مادرم نمیدونم بهائی بود یا مسلمان بود، منم همونم. نه، اینا گول زدن خودمونه. نمیخوایم چیزی بفهمیم، یا نمیخوایم چیزی رو واقعا بفهمیم که این امامزاده ای که به ما میگن اینجا امامزاده است، نمیخوایم بفهمیم که آقا این یک مرده است، دروغه. نمیخوایم، واقعا نمیخوایم. اگه میخوایم میریم تحقیق میکنیم، میریم نه او امامزاده است، نه حاجتی میده با من. میگی ای خداوند، خدایی مثل تو وجود ندارد، چون تو بزرگی و نامت پرقدرت است. ای پادشاه تمام قوما، کیست که از تو نترسد؟ ترس یعنی احترام گذاشتن به خداوند. هیچ کس از پدرش نمیترسه که احترام میذاره به پدرش، چون اون پدره. فقط تو شایسته احترامی، در تمام سرزمین ها و در بین تمام حکیمان همتای تو یافت نمیشود. آنانی که بت میپرستن همگی احمق و نادانن، از بتهای چوبی چه میتوانن بیاموزن؟ یک بت چوبی چی میتونه به من آموزش بده؟ مؤسساتی هستن الان که از کتاب مقدس، از این کتاب انجیل براتون درس میدن، شما رو به زندگی معرفی میکنن، چون این کتاب فلسفی، کتاب روانشناسی، کتاب زندگی، همه چی هست از این کتاب براتون میگن، شما رو میارن
به رای راست مثلا بیا یا افکارتون آرامش بگیره، ولی اسم عیسی مسیح رو نمیگن. نمیگن که ما از این انجیل داریم، از کتاب مقدس صحبت میکنیم، اینو نمیگن. چون دنیا اگه اونجوری بگن میگن دینی هستی، خوششون نمیاد. میگه ما که دینی نیستیم، ولی حرفای خوب عیسی مسیح رو میزنن، از اون پولم در میارن، حالا نوش جونشون. حداقل حرفای عیسی مسیح رو میزنن که مردم برای راست بیارن، برای آرامش بیارن، برای زندگی بیارن. ولی خداوند ها، تو تنها خدای حقیقی میباشی، تو خدای زنده و پادشاه ابدی هستی. از خشم تو تمام زمین میلرزد و قوم ها به هنگام غضب تو میگریزند و خود را پنهان میسازد. به کسانی که بت میپرستند بگویید، خدایانی که در خلقت آسمان و زمین نقشی نداشتند، یعنی میگه خود اونایی که میگین، شما میگین خدا که در خلقت، در آفرینش آسمان و زمین هیچ نقشی نداشتن، از روی زمین محو و نابود خواهند شد. اگر یک زمین لرزه‌ای بیاد، غر طبیعی بیاد، غر آسمانی بیاد، آیا اون بود میتونه از خودش دفاع بکنه؟ نه، خراب میشه، میفته میره اونور. پس هیچ نقشی در این آفرینش دنیا نداره، هیچ نقشی در زندگی شما نداره. اینا معذرت میخوام، اینا داستان چی میگن؟ یه داستان میگفتم خوبه که مثلا این داستان همچیجوری میگن که مردم داستان. نه، این داستان نیست. اینا همه برای زندگی ماست که خدا میگه به ما. منتها ما زرق برق این دنیا رو، پول این دنیا و ثروت این دنیا و مقام این دنیا رو بیشتر دوست داریم، چون میخوایم در این دنیا بگیم ما کسی هستیم. مثلا یه نفر سواد داره، میگه بله، هیچ کس مثل من دانشمند نیست، سواد نداره. یه نفر قدرت داره، میگه هیچ کس مثل من قدرت نداره. یه نفر مثلا یه کاری رو بلد نیست، هیچ کس نمیتونه مثل من این کار انجام بده. خیلی مغرورانه. آخوندی که 5000 میگرفت الان میاد روی منبر بالا میشینه حرفای چرت و پرت میزنه. معذرت میخوام میگم واقعا چرت و پرت میزنه که اصلا یک شایی به درد نمیخوره. شما زیر این سخنان اینا رو گوش بدیم، این چی داره بهتون میگه؟ اصلا این تعلیم زندگیه؟ آخوند اونجا میشینه میگه بله، الان دیگه موقعیت مال ماست، باید بگیم که اون موقع نمیدونم اونجوری زندگی میکردیم، الان دیگه مال ماست، باید هر کاری میتونیم بکنیم. ولی شما از راه رسم این آخوندها پیروی نکنید، بلکه به خدای زنده ایمان بیارید، به عیسی مسیح منجی عالم ایمان بیارین که میتونه شما رو نجات بده. با خون خودش، با مرگ خودش و زنده بودن خودش نجات برای شما خرید، آزادی رو برای شما آورد. فقط باید ایمان بیارین به عیسی مسیح. شما رو به خداوند زنده میسپرم. تا هفته دیگر بدرود، تا درودی دیگر. مرسی که ما نگاه کردید.